سلام دوستای خوبم، روزتون بخیر. امروز اومدیم راجع به بیماری سیاه سرفه صحبت کنیم. بریم که داشته باشیم. خب شاید اسم سیاه سرفه رو این ور اون ور شنیده باشین، ولی خب برای مرور اول از همه میگم که سیاه سرفه چیه. سیاه سرفه یکی از بیماری‌های عفونی واگیردار دستگاه تنفسی و از مهمترین ناخوشی‌های مولد سرفه است. این بیماری در سراسر جهان منتشره و در تمام سنین به ویژه در کودکان و نوزادان عارض می‌گردد. اینم باید بگم که این بیماری تنها در انسان ایجاد بیماری میکنه و یکی از موارد مهم و اصلی مرگ و میر در کودکان زیر 1 ساله. میشه گفت سالانه 10 میلیون مورد در سراسر جهان از این بیماری گزارش میشه و 400,000 مرگ و میر ناشی از سیاه سرفه سالانه وجود داره. این بیماری 90% در کشورهای در حال توسعه است و بیشتر در کودکان نمود پیدا میکنه. و اما فاکتورهای مؤثر بر طغیان مجدد بیماری چی است؟ 1. جدی نگرفتن برنامه واکسیناسیون. 2. افزایش سطح آگاهسازی عمومی. 3. پیشرفت در روش‌های تشخیص و نظارت عمومی. خب حالا بریم سراغ عامل مولد سیاه سرفه. عامل مولد سیاه سرفه باکتری کوکوباسیل گرم منفیه که در سال 1906 برای اولین بار شناسایی شد. این باکتری کوکوباسیل گرم منفی از چه طریقی منتشر میشه؟ 1. تماس افراد با قطرات موجود در هوا از طریق سرفه یا عطسه فرد بیمار. 2. انتقال از طریق افراد ناقل بدون علائم بالینی. دوستان اینم بدون راجع به انتشار باکتری کوکوباسیل گرم منفی، کسی که این عفونت رو تو بدنش داره ولی علائم رو نشون نمیده 4 تا 22 برابر بیشتر از عفونت همراه با علائم بالینی باعث انتشار این باکتری میتونه بشه. یعنی کسی که علائم نداره ولی عفونت تو بدنشه بیشتر این باکتری رو منتشر میکنه. انتشار این باکتری به کودکان هم بیشتر از طریق بزرگسالان. دوره کمون این بیماری 7 تا 14 روزه، یعنی تقریبا 1 تا 2 هفته. خب منابع عفونت این بیماری چیه؟ بیمار مبتلا به سیاه سرفه لوازمی که به تازگی با این ترشحات آلوده شده باشن میشن منابع این عفونت. سیر طبیعی بیماری سیاه سرفه با علائم مقدماتی مثل آبریزش بینی، اشک ریزش، عفونت خفیف ملتهمه چشم و کسالت و تب خفیف و در عرض حدود 1 هفته سرفه‌های خشک با حمله‌های تکراری حدود 30 بار در روز اتفاق میفته. اینا که گفتم 1 تا 2 ماه یا بیشتر هم میتونه طول بکشه و چینی ها به سیاه سرفه میگن سرفه 100 روزه. خب بریم سراغ علائم بیماری. 1. علائمی شبیه سرماخوردگی داره. 2. تب. 3. بیحالی. 4. عطسه. 5. بی‌اشتهایی. 6. سرفه‌های مداوم. بیماری سیاه سرفه 3 مورد داره: موارد مشکوک، محتمل و قطعی که من تک تکشون رو براتون بررسی میکنم. مورد مشکوک که طرف مشکوک به اینکه سیاه سرفه داره یا نه یه سری علامت ها داره که علامتاش سابقه سرفه شدید، داشتن سرفه مداوم به مدت 2 هفته یا بیشتر و وجود استفراغ. مورد محتمل در شیرخواران کم سن وجود سرفه‌های طولانی که به دنبال آن اختلالات تنفسی وجود داره و خونریزی زیر ملتهمه در اثر پارشدن رگ‌های خونی چشم. در مورد قطعی نتیجه مثبت کشت باکتری. 2 تا نکته است در مورد بیماری سیاه سرفه که باید بدونین. احتمال بروز مرگ در شیرخواران در حد بالایی می باشد. 75% از موارد انتقال به کودکان از طریق نزدیکان صورت می گیرد. و اما عوارض بیماری. مهمترین عارضه این بیماری ذات‌الریه یا پنومونی است. در هر 20 نفر مبتلا به بیماری 1 نفر ذات‌الریه داره. عوارض در نوزادان بسیار بالاتر از سنین دیگره. استفراغ، پاره شدن رگ‌های خونی چشم 2 تا دیگه از عوارض این بیماری. برای پیشگیری از بیماری سیاه سرفه این موارد رو باید رعایت کرد یا انجام داد. افرادی که با بیمار در تماسن باید تحت درمان آنتیبیوتیک قرار بگیرن مثل اریترومایسین یا پنیسیلین به مدت 10 روز. گندزدایی ترشحات حلق و بینی، جداسازی و درمان بیماران، تشخیص زودرس و واکسیناسیون از راه‌های دیگه پیشگیری از بیماری سیاه سرفه است.